و اما جنگنده جدید کره جنوبی KF-21 محصول مشترک کره جنوبی و اندونزی. ممنونم که مثل همیشه تا انتهای برنامه با من همراهید و با لایک و کامنتاتون به ما انرژی میدید. جنگنده KF-21 کره جنوبی امسال در تیراژ 40 فروند تولید خواهد شد. این جنگنده نسل 4.5 قرار جایگزین F4 و F5 های ارتش کره جنوبی بشه. KF-21 محصول کره جنوبی و اندونزی البته با کمک آمریکا ساخته میشه. طبق بیانیه اعلام شده توسط وزیر دفاع کره جنوبی، انتظار میره اولین تولید انبوه جنگنده KF-21 ظرف ناشی از بازنشستگی ناوگان قدیمی نیروی هوایی رو پر کنه. طبق گفته‌های صنایع هوافضای کره که سازنده KF-21 فاز مهندسی و ساخت در سال 2026 به پایان میرسه و در همون سال این ناوگان مستقر میشه. KF-21 قراره جایگزین ناوگان F4 و F5 بشه و تا سال 2032 در مجموع حدود 120 فروند از اون تولید و به نیروی هوایی کره جنوبی تحویل داده بشه. همچنین برای صادرات نیز این جنگنده عرضه خواهد شد. این جنگنده از سال 2015 در دست توسعه بود، اما تا سال 2020 و زمانی که مونتاژ نخستین نمونه‌های اولیه انجام شد، پیشرفت چندانی نداشت. صنایع هوافضای کره جنوبی با حمایت فنی شرکت آمریکایی لاکهید مارتین توسعه این جنگنده رو بر عهده داره. لاکهید مارتین مهمترین سازنده جنگنده‌های ایالات متحده آمریکاست. این دو شرکت پیشتر روی هواپیمای تهاجمی سبک FA-50 با هم کار کردند. آزمایش پرواز افتتاحی 6 فروند جنگنده KF-21 در سال 2022 انجام شد. صنایع هوافضای کره جنوبی یک آزمایش مافوق صوت رو در بین 60 آزمایش ابتدایی انجام داد و در کنفرانس دفاعی سئول پس از دست کم 300 پرواز از 2000 پرواز آزمایشی اون را رونمایی کرد. این آزمایش‌ها برای نمونه‌های ابتدایی باقی مونده تا سال 2028 ادامه خواهد داشت. سال 2028 سالی که خلبان‌های نیروی هوایی کره جنوبی قرار اولین دسته از KF-21 رو برای مأموریت‌های هوا به هوا تحویل بگیرند. 15 دی ماه 1401 به عبارتی 5 ژانویه 2023 نیز صنایع هوافضای کره جنوبی نخستین پرواز آزمایشی سومین نمونه ابتدایی KF-21 رو با شماره بدنه 203 انجام دادند. پیمانکار اصلی این جنگنده دولت کره جنوبیه و 60% از هزینه پروژه رو بر عهده داره. شریک این پروژه اما دولت اندونزیه و 20% بودجه رو تأمین خواهد کرد. 20% دیگه نیز توسط شرکت‌های خصوصی فراهم خواهد شد. این پروژه در اندونزی با نام IFX شناخته میشه که حرف I معرف اندونزیه. جاکارتا اعلام کرده که پس از تکمیل این هواپیما اسم اون رو F-33 خواهد گذاشت. بودجه این پروژه 8 تریلیون و 800 میلیارد وون معادل 6 میلیارد و 600 میلیون دلاره. با این حال اندونزی از سال 2017 در پرداخت‌ها عقب مونده. و اما توانایی‌های جنگنده KF-21 چیه؟ ممنونم که مثل همیشه با لایک و کامنت به ما انرژی میدید. این جت جنگنده دارای تجهیزات اویونیک پیشرفته از جمله رادارهای آرایه‌ای اسکن الکترونیکی فعاله و میتونه طیف وسیعی از سلاح‌های دقیق پیشرفته رو حمل کنه. تجهیزات و الکترونیک این جنگنده نسل پنجمه، ولی از اونجایی که محفظه بمب نداره امکان نگهداری مهمات درون بدن رو نداره. به همین دلیل نمیتونه در رده جنگنده‌های نسل 5 طبقه بندی بشه.
کره جنوبی سیستم‌های موشکی مختلفی رو بر اساس توافقنامه‌هایی که سال گذشته با سازنده تسلیحات اروپایی امضا شد آزمایش کرده. این شرکت‌ها قصد دارند موشک‌های هوا به سطح و موشک‌های هوا به هوای کوتاه‌مدت رو به دنبال قرارداد پیشین که شامل نصب موشک‌های هوا به هوای متئور روی برخی از نمونه‌های اولیه بود روی این جنگنده نصب کنند. همچنین شرکت آلمانی دیل دیفنس با نصب یک موشک هوا به هوای آیریس-تی روی KF-21 او را با موفقیت شلیک کرده. طرح تولید یک جنگنده چند منظوره در کره جنوبی در سال 2001 به دلیل نیاز نیروی هوایی کره برای بازنشسته کردن جنگنده‌های F5 و مک‌دانل داگلاس F4 فانتوم 2 ارائه شد. نیروی هوایی کره جنوبی در تعریف پیش نیازها اعلام کرد جنگنده جدید باید در حد و اندازه‌های داستو رافال و یوروفایتر تایفون باشه، اما برد عملیاتی اون 50% از F-16 بیشتر بشه. همچنین طول عمر بیشتر از F-16 و دارای توانایی دیتای لینک تاکتیکی و همچنین دارای رادار آرای اسکن الکترونیکی فعال به اویونیک بهتر باشه و توانایی پرواز طولانی‌تری داشته باشه. قدرت مجموع موتورهای اون 200 کیلو نیوتن تعریف شد و سقف پروازی 15 کیلومتر برای اون در نظر گرفته شد. اما این تعریف جنگنده رو به نسل 5 تبدیل میکرد و به همین دلیل دولت کره تصمیم به کاهش سطح انتظارات گرفت. دولت کره تصمیم گرفت تا با ارزان کردن پروژه کلاس جنگنده رو به نسل 4.5 کاهش بده تا از هزینه‌ها و سختی‌های این مسیر جلوگیری کنه. بسته به نوع این جنگنده 1 یا 2 نفر به خدمه نیاز داره. طولش حدود 17 متره، پهنای بالش 11 متره، ارتفاعش حدود 5 متر، وزن خالی اون 11800 کیلوگرم و وزن ناخالص اون 17200 کیلوگرمه. به علاوه بیشترین وزن برخاست این جنگنده 25400 کیلوگرمه. این جنگنده از 2 موتور F414 GE400 استفاده میکنه که هر یک از اونها 13000 پوند نیرو بدون پس‌سوز و 22000 پوند با پس‌سوز نیرو تولید میکنن. ممنونم که مثل همیشه تا انتهای برنامه با من همراه بودید و با لایک و کامنتاتون به ما انرژی میدید. تا یه ویدیوی دیگه بدرود.